Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. با سلام، برنامه این هفته زیر آسمان پاریس تماماً و بخشی از برنامه هفته آینده به جشنواره سینمایی لومیر در شهر لیون اختصاص داره که امسال دهمین سالش بود، بهانه‌ای برای آمدن به اینجا و اینکه برادران لومیر مخترع سینما در خانه خودشان که مشهور شده است به انستیتو لومیر چه جشنواره‌ای. گفتنی واقعاً بسیار هست. من بخش این کتاب رو به شما نشون میدم و محتویاتی که برای هر صفحهش، برای هر مطلبش مطالب بسیار هست. 470 سیانس و اهمیت اول این جشنواره اینه که مردمی ترین جشنواره است که تا به حال دیدم. اهمیتی به روزنامه نگار داده نمیشه عمدن. مردم کوچه، افراد بازنشسته، نوجوان با درآمد کم با بلیت 3 یورو، رقمی نزدیک به یک فنجان قهوه، وارد این سالن های مختلف میشن. سالن عظیم 5000 نفری که خواهید دید و اونجا از نزدیک با تمام هنرپیشگان فرانسوی غیر فرانسوی گفتگو میکنن، عکس میگیرن. عاشقان سینما در این شهر بودند و هستند. همونطور که گفتم در لحظه که این برنامه رو میبینید، شنبه 20 بخش پایانی جشنواره روز شنبه و یک شنبه 21 که هفته آینده توضیحات بیشتر رو بهتون خواهم گفت. امیدوارم این برنامه که گشت و گذاری است در واقع در این جشنواره برای شما به عنوان یک لذت تماشا بشه. جشنواره سینمایی لومیر شهر لیون همه توجهات هنری را در این زمان به خود جلب کرده است و امسال دهمین سال جشنواره است. همان گونه که رسم است، هر سال به یک بازیگر یا کارگردان سرشناس فرانسوی و یا بین‌المللی لوحه قدردانی می‌دهند. امسال انتخاب به خانم جین فوندا برمی‌گردد. در این روزها شهر لیون به جشنواره سینمایی بدل می‌شود. از میز صبحانه هتل تا پوستر فیلم راز کیهان و یا هتل‌های محل اقامت، اطراف سالن لومیر که سینما را به نزد شما می‌آورد. انستیتو لومیر در واقع ساختمان متعلق به برادران لومیر بود که استودیو هم در همانجا تعیین شد و تزیینات شهری به جشنواره نگاه صمیمی دارد. جشنواره لومیر مردمی ترین جشنواره فرانسه که همگان امکان حضور و شرکت در آن را دارند. تصور کنید جشنواره چنان به زندگی روزمره گره خورده که در همان روز افتتاحیه در میدان بازار روز تربار برقرار است. در این مدت انستیتو لومیر مرکز آمد و شد می شود و جایی که موزه سینما، کتابخانه، فروشگاه، دفتر مطبوعاتی، رستوران و کافه تئاتر همگی در این محل گرد آمده است. این چهره شارل آزنابور وقتی به بازدید از صفحات موسیقی آمد. سالن نمایش فیلم که هر روز به رنگ و صدای فیلم آمد و شده متفاوت می‌یابد. بیایید اولین بازدید کوتاهمان را از موزه سینما در اینجا آغاز کنیم با شانس حضور آقای فابریس کارل زتونی، استاد تاریخ سینما و یکی از کارکنان انستیتو لومیر. Pour un lieu si sacré avec votre activité. آقای زتونی، برای این چنین مکانی، آن هم با فعالیت شما، با کدام موضوع و یا کلمه بایستی گفتگویمان را آغاز کنیم؟ سینما؟ بله، سینما و ابداع آن. جایی هستیم که لوی لومیر سینما را اختراع کردند. من در این لحظات در برابر دستگاهی که فیلم برداری و نمایش آن را
در برابر مردم در سال 1895 با فروش بلیت در شهر پاریس روز 28 دسامبر ممکن ساخت. جمعیت در سالن فقط 33 نفر بودند. دستگاهی را که می‌بینید اولین آپارات نمایش فیلم در تاریخ سینماست. جشنواره شما فوق‌العاده مردمی است. با این همه چه عواملی سبب جذب این گونه و با این همه کثرت جمعیت می شود؟ استقبال از این فستیوال مضاعف است. اول اینکه جایزه لومیر را هر سال به یک چهره ارزشمند سینما هدیه می کنیم که شخصا به اینجا می آیند و مانند گذشته که به میلوش فورمن، مارتین اسکورسیز، آلدو موار، کلینت ایستوود و یا کاترین دونوف اعطا شد. امسال نوبت جین فوندا خواهد بود. دلیل دوم مردمی بودن است، چون در تمام سالن‌های سینمای شهر می شود فیلم‌هایی را دید که یا با تکنیک امروزی تصویر بهتری یافته و یا که دیگر اسیر کهنگی فیلم و خراب شده آن نیستیم. نکته دوم، هر سانس فیلم با حضور یک هنرمند، حال بازیگر و یا کارگردان که برای گفتگو حاضر می شود و الزاماً درباره کار خودش نیست، بلکه درباره اثر دیگران سخن می گوید. برای کسانی که در این جشنواره حاضر نیستند و یا حتی در فرانسه هم اقامت ندارند، از این جشنواره چگونه می توانند بهره بگیرند؟ محدودیت جشنواره یکی هم همین است که پخش مستقیم وجود ندارد. در نتیجه باید حاضر در جشنواره بود. البته جشنواره یک سایت دارد و در نتیجه پرونده های گوناگون، تجسس و گشت و گذار را ممکن می سازد و سپس از طریق DVD فیلم ها را می شود تماشا کرد. فهرستی از فیلم هایی را که در اینجا نتوانستیم ببینیم می توانیم از فروشگاه جشنواره خریداری کنیم. آخرین پرسش و شاید خصوصی، شما چگونه جذب سینما شدید تا که استاد تاریخ سینما بشوید؟ عشق من به سینما از کودکی آغاز شد. والدین من وقت زیادی برای تفریح نداشتند. تنها تفریحشان سینما بود. نه به تئاتر می رفتیم و نه به اپرا. من دیرتر اضافه بر این در دانشگاه رشته تاریخ سینما را برگزیدم. وقتی به انستیتو لومیر آمدم، محیط و دنیای من و همکاران من علاقمندان به سینما بودند و هستند. هر روز در کنار تری فریمو و یا برتران تاورنی هستم و با این بزرگان شغل و عشق من به سینما هر روزی و دائمی شد. و حالا گذری کوتاه در گرمای داخل موزه و اندکی دیرتر در فروشگاه موزه که در اینجا از داخل به فروشگاه اصلی که کتاب، صفحات موسیقی فیلم و یا DVD ها را می شود خرید. در بیرون و در حیات انستیتو یک استودیو سرباز رادیو که میهمانان را به پشت میکروفون می آورد و در لابلای برنامه هم موسیقی فیلم پخش می کند.
اینجا مردمان علاقمند هستند که بلیط‌های خود را به نازل‌ترین قیمت 3 یورو می‌خرند تا ضمن دیدن فیلم بازیگران و یا دست‌اندرکاران فیلم‌های مورد علاقه‌شان را هم از نزدیک ببینند، تا که فردای این روز یعنی شنبه 13 اکتبر در مراسم افتتاح در این سالن حاضر شوند. اینک در لحظاتی کوتاه با تصاویر و گوناگونی جشنواره. پرین پلاتو یکی از داوطلبانی است که در این 10 سال در خدمات این جشنواره حضور داشته است. خود او روزنامه‌نگار است. این اوست که قبل از تصاویری که خواهیم دید کتاب 10 سال خاطراتش را ورق می‌زند. Oui, alors donc moi j'ai commencé le festival de la première édition en tant que spectatrice. سال اول به عنوان یک تماشاچی به جشنواره آمدم. روز اعطای لوحه قدردانی به کلینت ایستوود. فیلم در جاده مدیسون را تماشا کردم و از همانجا بود که دانستم به جشنواره متفاوتی آمدم. مسابقه در کار نیست. هنرمندان به مردم نزدیکترند. دیدن فیلم‌های مهم روی پرده‌های بزرگ و هر بار با توضیحات دست‌اندرکاران. به نظر شما چه دلیلی باعث می شود بزرگان جهان سینما جذب این جشنواره نجنجالی و به اصطلاح آرام و مردمی بشوند و به اینجا بیایند؟ فکر میکنم در درجه نخست عشق به سینما، نوعی شراکت و تقسیم با دیگری و آنچه را که دوست دارند. یادمان نرود اینجا در مکانی هستیم که سینما متولد شد. در همین جا بود که فیلم خروج از کارخانه برادران لومیر فیلم برداری و ساخته شد. پس اینجا نوعی بنا و مکان و سابقه تاریخی وجود دارد. در همین مکان نمایش فیلم ها اعتبار و نگاهی به ارزش تاریخچه سینما دارد. اینجا همه چیز در دسترس است. همین چند لحظه پیش کریستوف لامبر را دیدیم که رابطه ساده و آسان با تماشاچی را فراهم ساخت. احساسی به من میگوید اینجا در دو سوی دوربین سینما هستیم، جلوی دوربین و پشت دوربین. بدون شک گفته شما من را به یاد مراسمی میاندازد که آخرین شنبه هر جشنواره اولین فیلم تاریخ سینما یعنی خروج از کارخانه بازیگری و بازسازی می شود. امسال جین فوندا خروج از کارخانه را بازی خواهد کرد، مانند 9 سال گذشته که هر بار میهمان جشنواره چنین می کرد و همه امکانات فیلم برداری و تماشاچیان داوطلب اینجا حاضر می شوند. Le remake de la sortie des usines Lumière. Ah d'accord. Voilà. Donc en fait, l'invité d'honneur, donc là par exemple Jane Fonda, va tourner son remake des usines Lumière, de la sortie des usines Lumière. Et donc tous les invités du festival sont là. Il y a un vrai dispositif de tournage de cinéma et tous les spectateurs qui le souhaitent sont de chaque côté. بله، اگر میخواهید از تاریخچه 10 سال گذشته کمی با خبر شوید به تصاویری سری توجه کنید که زندگی جشنواره را به شما نشان میدهد.
was brought up in an environment where art was something that people owned, not something that people made. Je suis très content d'être ici ce soir. Je me souviens qu'à une époque, on écrivait beaucoup plus pour les hommes que pour les femmes, et c'était vrai. Quand j'étais devant la caméra, et je devais faire une scène difficile, et quand je pensais vraiment que j'ai tout donné, en ce moment-là, ça c'était mon prix. J'adore le Festival Lumière! Hey Marty, congratulations on receiving the Lumière Award in Lyon. Have a great time and lots of love. اینک پایان شنبه شب 12 اکتبر است. مردم به رایگان به حضور در این مکان دعوت شدند تا جشن سینما را در شب افتتاحی به خوشی بگذرانند. Fascinare, e avere ovale sul visage pale, de femme fatale, il fut fatale, de femme fatale, il fut fatale. On s'est perdu, on s'est échauffé, puis on s'est séparé. Chacun pour soi est reparti dans le tourbillon. Le bonjour, je l'ai reconnu, ce curieux sourire qui m'avait tant plu, sa voix si fatale et son beau visage pâle, mais mieux plus que jamais. Sometimes I feel I've got to get away, I've got to run away. حالا لحظه مهم جشنواره یک شنبه 13 اکتبر ساعت 5 بعد از ظهر با حضور 5000 تماشاگر که باز هم به طور رایگان با ثبت نام و اولویت ثبت نام به جشنواره آمدند. ذکر نام چهره‌ها و صحنه‌ها به زمان بلندی نیاز دارد، اما بی تفاوتی در برابر ژان پل بلموندو که خودش تمام صحنه‌های سخت فیلم را بدون استفاده از دوبلور بازی کرد و انجام داد، حالا با غرورش بدون کمکگیری که به سختی راه می رود ممکن نیست. و این گونه جشنواره آغاز شد. Nosotros declaramos Lumière 2018 la 10ª edición del Festival de Cinema de Lyon y de la Metrópoli de Lyon abierta. On est content de ce que l'esprit de ce festival ne se soit pas perdu dans le fait qu'il y a plus en plus de monde qui vient profiter des films. برای هر کس بهانه‌ای برای حضور در این جشنواره وجود داشت، اما حضور اصغر فرهادی و دیرتر سایه عباس کیارستمی در فیلم از شما می‌پرسد در این سالن 5000 نفری چند نفر غرور ایرانی بودنمان را لمس می‌کنند. پایان شب است، آسمان ساکت و شاید شما هم
کمی دورتر در همین شب یک قایق تفریحی بزرگ برای نوشیدن روی رودخانه عظیم رون. حالا صبح یک شنبه 14 اکتبر انستیتو لومیر ساعت 9 صبح خلوت و خالی باغ و هنوز مراسم که با نمایش فیلم‌هایی از خانم لیویلمن تا یک ساعت دیگر آغاز می شود. هر صبح نشریه داخلی روز از جشنواره روی میزهای کافه و یا در کیوسک‌های مخصوص به طور رایگان در اختیار شماست. در بیرون انستیتو شهر جشنواره را زندگی می کند. سینما خود دیدن و دیگری را دیدن شده است. هنر هفتم هر شش هنر را با خود دارد. بی سبب نیست هفتمین هنر پنج حس شما را به اختیار گرفته است.